سیاسیات حاضره می کند بند غلامان سخت تر، حریت می خواند او را بی بصر. گرمی هنگامه جمهور دید، پرده بر روی ملوکیت کشید. سلطنت را جامع اقوام گفت، کار خود را پخته کرد و خام گفت. در فضایش بال و پر نتوان گشود، با کلیدش هیچ در نتوان گشود. گفت با مرغ قفس ای درد من، آشیان در خانه صیاد بند. هر که سازد آشیان در دشت و مرغ، او نباشد ایمن از شاهین و چرغ. از فسونش مرغ زیرک دانه مست، ناله ها اندر گلوی خود شکست. حریت خواهی بی پیچاکش میفت، تشنه می رو بر نم تاکش میفت. الحذر از گرمی گفتار او، الحذر از حرف پهلودار او. چشمها از سرمه اش بی نورتر، بنده مجبور از او مجبورتر. از شراب ساتگینش الحذر، از قمار بدنشینش الحذر. از خودی غافل نگردد مرد حر، حفظ خود کن حب افیونش مخور. پیش فرعونان بگو حرف کلیم، تا کند ضرب تو دریا را دو نیم. داغم از رسوایی این کاروان، در امیر او ندیدم نور جان. تن پرست و جاه مست و کم نگه، اندرونش بی نصیب از لا اله. در حرم زاد و کلیسا را مرید، پرده ناموس ما را بردرید. دامن او را گرفتن ابلهی است، سینه او از دل روشن تهی است. اندرین ره تکیه بر خود کن که مرد، صید آهو با سگ کوری نکرد. آه از قومی که چشم از خویش بست، دل بغیر الله داد از خود گسست. تا خودی در سینه ملت بمرد، کوه کاهی کرد و باد او را ببرد. گرچه دارد لا اله اندر نهاد، از بطون او مسلمانی نزاد. آن که بخشد بی یقینان را یقین، آن که لرزد از سجود او زمین. آن که زیر تیغ گوید لا اله، آن که از خونش بروید لا اله. آن سرور آن سوز مشتاقی نماند، در حرم صاحب دلی باقی نماند.
ای مسلمان اندرین دیر کهن، تا کجا باشی ببند اهرمن. جهد با توفیق و لذت در طلب، کس نیابد بی نیاز نیم شب. زیستن تا کی به بحر اندر چو خس، سخت شو چون کوه از ضبط نفس. گرچه دانا حال دل با کس نگفت، از تو درد خویش نتوانم نهفت. تا غلامم در غلامی زاده ام، ز آستان کعبه دور افتاده ام. چون به نام مصطفی خوانم درود، از خجالت آب می گردد وجود. عشق می گوید که ای محکوم غیر، سینه تو از بتان مانند دیر. تا نداری از محمد رنگ و بو، از درود خود میالا نام او. از قیام بی حضور من مپرس، از سجود بی سرور من مپرس. جلوه حق گرچه باشد یک نفس، قسمت مردان آزاد است و بس. مردی آزادی چو آید در سجود، در طوافش گرم رو چرخ کبود. ما غلامان از جلالش بی خبر، از جمال لازوالش بی خبر. از غلامی لذت ایمان مجو، گرچه باشد حافظ قرآن مجو. مؤمن است و پیشه او آزری است، دین و عرفانش سراپا کافری است. در بدن داری اگر سوز حیات، هست معراج مسلمان در صلات. ور نداری خون گرم اندر بدن، سجده تو نیست جز رسم کهن. عید آزادان شکوه ملک و دین، عید محکومان هجوم مؤمنین.